بالاتر. خیلی گرم نمیشه. گرم نخوره. چی بچنده؟ یه جای دیگه قیمت رو بگوشم رسیده. همون هم هست بفرد. مرسی. خودم دست شما در. یه خود توضیح هدی در مورد مایی؟ هرچی دوست دارم. اسمش چیه؟ چطور سیرش کنه؟ مای تلالن با تور سیده بودن. با تور سیده بودن؟ بله. ایشو تو چه عمقی هسته؟ یعنی لو ساحل ها یا که نه فاصله ایشه؟ نه فاصله ایشه از ساحل. حتما باید با قایق چیزی بره نه؟ با قایق باید بشه دیگه. سمت بیشه سمت هرمز هستن، سمت لارک هستن، کشم هستن ایران. و تو عمقن بیشتر. بودو عوض تازه عوض خوب بفرد. دست در نگم بودم ممنونم مرسی فیلم خودش هم میگه اصل خودشه نه بلا نه کردم برادر خوبه که نه بلا نه مثل پول ماهیو چند کلو جان اگر ماهیو چند معرفی کنی خب این سنگسرن خب یک کپشکن این کپشکن نه او چند یک گرن یک مقواس سفیدن یک گوپرن شکل شانک هر کدوم نحوه مختلفشو به چه صورته؟ هر مدلی ابو درست بکنی یا نه؟ همه مدل سنگسر به کاتق بکنی شکمپور بکنی کپشک به سرخ خوبه خب مقوام به سرخ خوبه شانک هم به سرخ اکثرا سرخه کنه همینطوری بزن تو آرد و آرد دیگه آرد معمولی خوب بعد تو چه عمقی سیده بود؟ لارک سمت لارک نه؟ لارک هرمون دیرا گرد بعد با تور با تور ها و لشمول ها و گرگور ها اکثرا با تور اکثرا با تور کیلو چندن الان؟ 480 550 350 بالاتر هم بره؟ حالا خب بالا دست در نکن مرسی این همه ماین کوچکشه چوکشن یعنی؟ ها چوکشه کپشک چنه؟ ایشو چند؟ شو تلاله تلاله نه؟ کیلو چند بوده؟ گندمیش کیلو 100 کیلو 100 چند وقت این توی کاری؟ ما دیگه کوچیک دیگه خانوادگی نه؟ خانوادگی سیاد بودیم دیگه سیادی بالا
جز که مرد هر چیزی اینی ندارم. اما تو بازار بشی بهتر بشه. یعنی بوتیک چی زید باشه، مغازه چی زید باشه یا تو نه؟ بازار بشی بهتره نه سعیوتی. آها، تو بخش فروش بشی بهتره نه؟ زحمته. تو بازار بهتره. مرسی، زنده باشه عزیزم، ممنون. راضی. خدا اگر راضی. عبوره؟ عبوره تو ته داد بینی عبوره فهمه یه توزی چی شما یاده شده زرنده کرمان نوانده عبوره بوده دیاره بنده ولی نه یه توضیح خوشی آدم در مورد بوده اینجا توزی آده بوده توزی آده در مورد عبوره بنده خود بوده چه خواه بوده چه ناخواه چه عبوره بدر نخورد چیز جونین؟ عبود به حوالی جونه به کاتق جونه دیگه به تو بگم به سرخ جونه همه خودت کارن ماشاءالله خیلی بهت توضیح داده دیگه همه کارن هر کاری او سری در بیاری عبودون 450 دونه مثلا 330 تا عبود گپ باله بچه عبود دیگه نه ما بس که روز 100 نفر تا اینجا پلو ما بلاگرد و کرمون و سیزه و فیلم و همه رو هست خوبن دیگه معروفه عزیزم ولی تا بلاگرد مثلا مینو بنده خدا هم اینجا 5-6 تا مشتری به ما فرست بعد همون تبلیغی که به ما کرده چرا می یه تا من پول گرفتم تا ولی ما اینجا هم یه تا ماهی خری ماهی خوبی هم بود اما تو پیج خودم خیلی اثر کنه من همه 10 کیلو 15 کیلو شد حالا اینجا باید حالا جمع کردن همه گرفتارن مردم خود که کردن همه شو در اینجا رو به چه؟ بی دلیل شهردیشو پاک بکن مردم اگه برن یه جای خوب پیدا کنن مردم کجا برن دم عید همه گرفتارن اینجا اینکه گره باز بکنن از مشکل مردم مردم که نجور هم وقتی که الان این داکو ما اینجا 10 تا 15 تا معتاد ما خرج خود درت دارن سوا اگر نمود خفت کن یکی تو کوچه اینجا تو تا مایی پاک کن تمام خود درت دارد حتی دوباره اینجا کاره ما ندیدیم دیگه هستن خیلی هستن معتاد الان پول کوچه مکن اینجا کار کن اخیره ما چه فاتو باید تو همین دوزی موزی نه آره دیگه یه احسن آفرین این لقمه نون حلال داره باردن زنی خود 3 تا تشتشه 3 تا دخت خو عروسی کرده 3 تا تو با یه تشت الان اگه من 3 تا دخت دیگه میگه چی بکنم اما همین تو دیگه به ما اگه در کن کاشاره بینی ملت گرفتارن سردرگمان همه الان داخل رفتیم بگیریم یاده گفتن 50 میلیون 20 تومن ما چرا کار کنیم 50 میلیون 20 تومن با این گرونی با این ما چی ببریم به خونه ملت گرفتاره مثلا پول بندیریم که اصلا پشت هم هیچ وقت نبوده حقیقت متاسفانه دمت گرم عزیزم سالم باشی سلامت باشی عبود خوبه بستر عبود بزرگ کوچیک فیله عبود فرد ماله یه دامن کوچیک بیا میارم به بوله کریم مرحبا کدی آبو آبو شیده چیزی تلونه بری و بیا بری و نیت بری و گرده بری گوره بری شورده بری همه گویا دستمالی نوری سوپرمارکت رفاه مال برادرم جا پیدا یلا بفرمایید دستمالی نره بخونه نه پاکی سکنم کاتی سکنم
خالو سلامتی اگه خوبی سلامتی بزرگواری معرفی کنی مایور اگه وصلت مقوان، شهرین، هامورن، شیرن، کفشکن، بازن شهرین و شیر با چنگو چه عمر سیده بویشو دیگه همه سیده به روزم سنگسر هم هستن داخلشون 4 دونه سنگسر هم هستن نحوه پختشو اکثرا سرخ کردنی هم سرخ هم قلیه کدوم به قلیه خاشترن سنگسر هستن هامور هم هستن بهترین ماهی که خودت پیشنهاد دادی چه؟ من از قدیم شاگم مثلا آقا سنگسر مثل فرما خنیزی در این حد بین ماهی و یا ای که نه طبع هر کسی حالا ما هامور هم نخواهرم ولی بیشتری زیادتن تو مال هامور خوشمزه بود؟ گوشت سیاهی نه؟ سفیده یه دست قبلا مثلا سنگسر مگه سنگسر خیلی زیاد شما چطور اخلاق؟ ماهی بیا چطوری درست نکنه؟ ابون هم سرخ بکنی هم چکمبر درست کنی هم قلیه درست کنی همه کاره ایشان همه با تور سیده بودن سمت هرمز و لارک و ایشان رضا مقاوه چه نه رضا؟ 400 Ravur tozarsu. Onu cana pul geçsin. Bak, من خودم هوا رو دوست به خاطر همون گوشت سیاش اسخایی کنم آره آدم حالت هوا اگه Ravur tozarsu. گوشت سیاش مال چند؟ ایشه کنم الان نشم نهوندن دیگه خودتو تازه خودتو که تازه ماهی فروشی دو بعد هم بشتنی 4-5 به زور دو بعد شد زور تو کنه دیگه یه تکه مال به قلیه خیلی الان گرون بودن دم عید هم ها دیگه هیچ دست شما در نکن ممنونم متشکر گوشی جواب نداده اگه این تو بعد کارم که ایشه کلمو کن شکرده بکن ایشه کلمو کن ماهی چیه؟ اینا؟ سوال خوبی پرسیدی نه مال اسم چیه نشو؟ سنگسر شیر رفتیم؟ شیر نه این شیره خلاصا سنگسر کیلو چند؟ 430 شیر چند؟ همینه این 350 کلمو کیلو چند خلو نه 200 کیلو 200 خلاصا نه اینطوری سوال پرسیدم ها بشناسم یه خوب حالا کافیان جواب قابل اینی در بیو
همه مشتری نشسته ای بابا فروش چطوره؟ خوبه انشالله خدا رو اشکال چه میشه سر نه ایرو همین رو بود یاسی یاسی نه دیره باشه به جنت بقی چه باشه به چند باشه بعد از گیر شده اینو اینجا پرسیجر کنید بیا ناز بفرما لنگ نزنی بیا آف 430 330 حالا این چه مایه؟ مایه چه؟ بیا جالب زحمت زنده میشه این رو همین چی کلا دارم 373 خوبه؟ ها؟ برای تو رو تا کیلومتر میاد مایی چنده؟ 330 چند کیلو؟ کار فوق العاده خوشی تو ها منتها متاسفانه اگه کار فوق العاده خوشی تو ها منتها متاسفانه اون درآمدی که باید تو بشه رو اهمیتی که باید آدم رو ناده به خاطر همین اگه این کار خوشی نه نه این کار خاطر درآمدش مرد باختشه یا مثلا حتی 330 الان ما خریده 330 هم نفروخته 300 تومن هم داد یا خورد بشه یا و تو زیر یا برد بالا خاطر همین طرف باره نو بونس اگر هم بونسی دست بگیری بالا اشک میشه درک درک یا به درد ما نه دیگه به درد مشتری ما اگه قانونا بشه مثلا همش بشه آقا یه تا مثلا یه موی فروش مثلا در عرب ولی اون فروشی اگه این قیمت بوده یا اون قیمت بوده یا کمتر حساب بکن کمتر حساب نکنن یه ساعت یک و اختلاف یک ساعت هم بشه اگه ما کم نکن چیزی که خرید فاکتور بوده رفته یعنی راه شما که گپ بزنن صحبت بکنن ولی صحبت نکنن یعنی بخو کوچک نکنن بخو پایین نتاره نه بخو زیر نتاره بیشتر از 10 تومن هم بالاتر خورن ولی با اونشون مثلا با اونشون اونده فروشی اونشون فیاد یک قیمت بزنن تو که نفروخته یک قیمت دیگه بزنن کلی 50,000 تومن خوشون نکنن دست به دست عبور هم باید دادن 330 ما که از صبح نشتیم تا شد استمان هم گیر مونده ولی ایشون نشتن رو زیر کولر خیلی راحت رو صندلی پندقه هم طول نکشید 8 تا 10 تا ندارن کلی 50 تا من نخورن میده کام
دیگه بچه اگه فلانی بیلی بریم فلانی فلانی بریم فلانی بریم هیچ پولی هم به شیلات هم نادن هیچ پولی هم مثلا به چی هم نادن کلا مثلا اینجا مامونه باید پول دن نه گازل شد نه چی ده فقط سرمایه ما بخش شده کم سرمایه یه سری روابط شو بودن راحت دیگه شما که شاید جمع بکنه اینجا رو اینجا دیگه هر موقع جمع کنه جمع هست میه تو کس خدا ناراحته روی تو برای شهری روستایی دمت گرم خدا ممنون ای خدا حاضر فیلم ای بوی پاکون حرفه‌ای میگه که این بلانی دست پاکون تر تو خدا حرفه‌ای مای پاکون حرفه‌ای این بلانی خود تا تو مای پاکی را دیگه بکنم مای بلانی کوزه مای برام لیلی کی نه من خدا رو شکر خدا یافت منو که تو مای پاکی الان یافت نکنه که هر جا وقتی زرد شریک ما یاد بکنه چه فایده روز ما دمی اگر فیلم ای موی پاکون حرفه بگن که بانو خود تو می پاک بلند نه روز پاکون موقع 20 تا هم 6 سال خود فیله بکن اتنی فیله بلد الان دیگه کم یا پاکره معمول زرد خراب کرد یا دست ما نگه کی که یاد دیگه یعنی بلندی نه دیگه اگر خود واقعا تو کلیچش هست یه تا گم بود جریانو سلام خاله لا شهری کفشک مقفا ما شهری هم میخواییم گوشت سفیده اون 330 تا نور نگاه بکن لذت بده ها بفرما سنگسر شهری کفشک مقفا دمت گرم دمت گرم عزیز دلی آور چند؟ آورا برادرم همون هر 300 400 بفرما چرا منتظر هستی دلال جان خوبی خالو سلامتی کلی چنه کلی 250 200 فیلم قطع کن
خسته نباشی دمت گرم. میل چند کسا 350 برارم. یه تو بدی ببینه 850 2 کیلو 400 میزدم خسته نباشی. چند بیاره